آدم ها قبل از اینکه خوشبخت بشن میمیرن. این خیلی غم‌انگیزه. آدم ها برای رسیدن به چیزایی نشدنی تا تهش نمیرن، وسطش خسته میشن، ولی من میخوام تا تهش برن. ریمیکس بای اصل رپ. با من هیچ کس مهربون نبود، یادم دادن همه چیو به زبون نبود. بستگی داشت باشه چه قرصمون بر بیا چیه وقتمون. یه سریمون مفروره بابامون تش سر کار دو سه ما با زود. یه سریمون زندگی تو کتابا خود جوونیشو گذرون زیر نور آباژور. اما ما زدیم به خیابون این طلبکارا. قانون اول سرم بالا خاطره ها داره خیابون شب از ما. من فنجلای گرگا سیر لبت ترس بکنده ماه قربان. نمایدار بودم نواسه ماه دلار رویا ارسام میکرد نخواب رویا. آویزون بودم از خودم تنها راهیم بود خوب عمل کنم. فکر اقدام تو تولدم اما خدا دور شدم هم دورم از خودم. داد بزنه صدا تو سرم بلند دون بقیهن که نمیتونن تو نه. اگه مرد حقیقت بیسه مرد به چشم میبینی رو تو کوپشم دوره. زندگی گایرم میکنه سعی کن آروم باش و متین. سقوط کن به اون رها شو مثل نفسای عمیق. رهایی فرار نیست پشت هر گره یه شیوه مبارزه است. این روبرو شدن یعنی لمس واقعیت و فراری از پناهگاه متنفره. باد پیچید تو مزرعه گندم گرم شدم من همه سرد و ایستادم احساس از حضورم گذشت. عشق درد و شست غروبم شکست. باد پیچید تو مزرعه گندم آزاد شدم من همه درد و مرهم گذاشت رو زخم‌های بازم. ورودم به قهر سقوطم به زخم. این منم یه انسانی سخت که دنبال صحنه میگرده جاری تو پهنای مرگ. گرچه میترسه بدون لحظه ای وقفه به سمت آینده. اون گلوله‌ای که میشه شلیک هرگز به اسلحه بر نمیگرده. بسا بگی نگی بد نی نه خیره ترینی که تا جوری پا میگیری میری پی علفای رنگی تر. تو میری خدا جریمت کرد باز پشت سر پر جریمه است. دوست داری شب و تشای خواب بری قصه پرواز و پریدن. تیک تاک و شب و بدی نبود روز باز میشه تعطیل سگلاش. پنچر شدی ولی مسکن باد وایسادی قوی تر قبل تنها. ایدئال سر میده باد بد میده بال نصفیه مثل کیفیت توی دیدین سخت میشه باز بهتر که بگم من هزینه ها. معلومه تش سخت پول و تخت روز و شب سگ تو شهر زندگی اینه از دید جمع پر بشه چپ توف بشه کم برد میخوره که برد بشه کم. یه چیزی بردون روزتون با فرض من جامعه دشمن شدم. نمیتونم جلوی دهنمو بگیرم نمیتونم راجبش صحبت کنم. یه چیزی مردون روزتون که سرمایه تنهایی تنمو سوزوندون. وقت بود که دیدم نمیتونم ازش بترسم نمیتونم جرأت کنم. یه چیزی مردون روزتون که کردم از ساق سقوط. گندیدم توی باغ سکوت گوشتم و خورد تا ته حتی هسته هامون رو بود. منم درگیر نشدم و کردم و بود دادم هرچی کردن تو حلقم و قود. شده سینه خیز میرم اگه جامعه پامو شکوند. اگه دستم خوند یه حس که بخون بگو کی گذشت بتون بمون نزا همه بشن یه جور به زور. شده آدم ها رو بده تکون نتون اما نده ضعفتو نشون. یه روز شاید تعقیب بخوره به توق حسرت انتقامو نبری به گور. رخ روزگارو با خون کلمه بشور. اینو به کسی نگفته بودم ولی بدون. رفیق سماوت یعنی همون روزی تلاش بتادینه برا عقابی که خونی پراشش. یعنی همون قوی ترین دوربین جهان. عمر آدم حرکت میکنه رو تیغ زمان. بپذیرشون انرژی که رو به تو میادش. اینو بدون طبیعت همیشه خوبه تو میخوادش. به قول مولانا به شمس توی اون کتابی سخت دقیقاً اون جاییه که نور به تو میتابه. دنبالم بیا این داستانو برسون به ته. اگه واسه آدم یه جای دلت بوده تنگ ما آدمو نمیدونیم قدر داشتامونو تو گرمایی کنیم عوض زمستون سخت. ما آدما هم وصل جبریم هم که اختیاریم. طالب مدالیم ولی خب گرم اعتیادیم. جیبمون پر پوله ولی فرق زنی داریم. نه اراده آهنی داریم نه وصل اشتیاقیم. هممون تو زندگیمون یه فصل زشتی داریم. هممون رو بدنمون یه زخم عشقی داریم. اینو یادت باشه یه روز منی رپر ایرانی میشم تتو رو بدن رپرای امریکایی. نصیحتم اینه بهت که حرف نزن بی حرکت. این حرفا رو با سلولای بدنم میفهمم. جا موندن اونا که هر صدف میترسن الان در کون همن. اونا که مسخرم میکردن من عاشق سربازیم که هر سوله. نه اون که رفته از جمره یا که سر به مهره. یه وقت حالی میشه با عشق حتی طعم املت. باید با قلبت بدوی سمت فتح قله. پس جون حاجی بذار کنار قرقراتو بزن تو صورت مشکل تن بکسارا مشرفی. تو میتونی پاشی بدوی برسی افسرده باشی بگیری از